سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. از وقتی که خودم رو شناختم متوجه شدم که عاشق و دلباخته پسر همسایه روبروی خونمون شدم. پنجره های اتاق خوابمون روبروی هم بود و هر شب یه جورایی عادت کرده بودیم که روبروی پنجره وای میستادیم و بدون هیچ حرف و حرکتی فقط همدیگر رو نگاه میکردیم. نه من روی حرف زدن داشتم و نه اون. تا اینکه یه روز مادرم اومد تو اتاقم و صدام کرد و گفت ببین عزیزم، چند تا خواستگار داری که بابات 3 تا از اونا رو تایید کرده و اجازه داده تا بیان و همدیگر رو ببینید و با هم آشنا بشید. وای، این چه حرفی بود که اون روز میشنیدم. آخه من عاشق و دلباخته علی بودم، ولی انقدر این دست و اون دست کرده بودیم که دیگه یه جورایی دیر شده بود. خیلی دلم میخواست که دهنم رو باز کنم و جریان رو برای مامانم تعریف کنم، ولی خب میدونستم با گفتن این جریان چه عواقبی در انتظارمه. به خاطر همین ترجیح دادم که اون لحظه حرفی نزنم. مامانم وقتی حرفامو شنید و دید من هیچ حرفی نمیزنم فکر کرد که من راضیم و چون خجالت میکشم حرفی نمیزنم. بعدم رفت و با پدرم صحبت کرد. قرار شد طی 3 شب اون خواستگارا بیان تا همدیگر رو ببینیم و با هم آشنا بشیم. از شب بعد هر شب یکی از اونا اومدن و از جایی که خدا میخواست پدرم هیچ کدومشون رو قبول نکرد. شب بعد وقتی که مطمئن شدم که دیگه از هیچ کدوم از اون خواستگارا خبری نیست، دوباره یکم به خودم رسیدم و یکم آرایش کردم و رفتم پشت پنجره. روبروی اتاق علی اینا وایسادم. همون لحظه علی هم که انگاری چشم انتظارم بود اومد پشت پنجره. یکم با دست و اشاره با هم حرف زدیم. علی پیش باباش توی مغازه نونوایی کار میکرد. یعنی صبح کنار پدرش نونوایی میکرد و بعد از ظهرها میرفت مغازه میوه فروشی و میوه میفروخت. یه روز که به خاطر دیدن علی به نونوایی رفتم که به اصطلاح نون بگیرم، علی گفت مرجان خانم، شنیدم میخواین ازدواج کنین، درسته؟ تعجب کردم که چطوری خبر خواستگاران به گوش علی رسیده. سرمو به عنوان تایید پایین انداختم و تکون دادم. راستش من و علی خیلی همدیگر رو دوست داشتیم و مدت‌ها بود که تو فکر هم بودیم. آرزو داشتیم که با هم و در کنار هم زندگی کنیم. اون روز که خبر اون خواستگارا برای علی تایید شد، علی خیلی ناراحت شد. دیگه حرفی نزد. ولی خب رفته بود و از خانواده‌اش خواسته بود که به خواستگاریم بیان. یه هفته‌ای که از اون جریان میگذشت، یه روز اسمت خانم مادر علی زنگ زد خونمون و به مادرم گفت اگه اجازه میدین میخواستیم برای علی و مرجان خانم خدمتتون برسیم. راستش مامانم اسمت خانم رو دوست داشت. به پدرم میگفت سال هاست که این خانواده همسایه روبروی ما هستن و هیچ چیز بدی ازشون ندیدیم. بابا من با مادرم هم عقیده بود. به خاطر همین خیلی زود و بدون هیچ حرف و حدیثی ما با هم نامزد شدیم. علی 3 تا برادر داشت که خودش از همشون بزرگتر بود. منم 2 تا خواهر داشتم که از خودم کوچیک‌تر بودن. هر دوی ما فرزند اول خانواده هامون بودیم. وقتی که ما نامزد کردیم قرار شد برای شروع زندگی بریم و توی طبقه خونه اسمت خانومینا زندگی کنیم تا خودمون یکم خودمون رو جمع و جور کنیم تا بتونیم یه خونه بخریم و جدا بشیم. منم که آرزوم بود خونم به خونه پدر و مادرم نزدیک باشه، خیلی خوشحال شدم و قبول کردم. بعد از چند ماه که نامزد بودیم بالاخره عروسی کردیم و یه جشن خیلی مختصر گرفتیم. از اون موقع دیگه زندگی عاشقانه و رویایی من و علی شروع شد. من خیلی زود بعد از چند هفته باردار شدم. اولین سال ازدواجمون رو با فرزند اولمون جشن گرفتیم. بعدم تا 5 سال هر سال پشت سر هم باردار می شدم. بعد از 5 سال که از عروسیمون میگذشت ما 5 تا بچه داشتیم. مادر شوهرم طفلی خیلی جوان بود که تو همون سن کم بیمار شد و بعد از 6 سال که از عروسیمون میگذشت از دنیا رفت.
پدر شوهرم هم که هنوز سن و سال کمی داشت و جوان بود، بعد از سال مادر شوهرم دوباره ازدواج کرد. حالا دیگه هم تعداد ما خیلی زیاد شده بود که خونمون خیلی برامون کوچیک بود و هم پدر شوهرم یه زن جوان گرفته بود که خیلی برای سخت بود با 3 پسر بچه یه جوان توی خونه با هم زندگی کنن. به خاطر همین ما به فکر افتادیم که از اون خونه بریم. رفتیم و یه خونه 2 طبقه ولی خیلی کوچیک خریدیم. بعدم از اونا جدا شدیم. برادر شوهرام هم 2 تاشون ازدواج کردن که یکیشون با دختری ازدواج کرد که برای یه شهر دیگه بود که مسیر خیلی زیادی با ما فاصله داشت. مجبور شد که کلاً همه کار و زندگیشو جمع کنه و بره تو اون شهر و در کنار خانواده زنی زندگی کنه. اون یکی برادرش هم ازدواج کرد. یه آپارتمان 45 متری اجاره کرد و رفت اونجا و زندگیشو شروع کرد. زن پدر شوهرم لعیا چون خیلی جوان بود خیلی زود و کمتر از 1 سال بعد از عقدشون باردار شد. بعد از چند ماه پسرش داوود به دنیا آمد. همسرم علی از ازدواج پدرش خیلی ناراحت بود و دائم میگفت پدرم اشتباه کرد که بعد از رفتن مادرم به این زودی ازدواج کرد. حالا که ازدواج کرد لااقل نباید بچه دار میشد. ولی پدر شوهرم میگفت منم جوونم و اول زندگیمه. شماها هر کدوم رفتین دنبال زندگی خودتون. من تنها موندم که باید چی کار کنم. خب منم احتیاج به مونس و همدم دارم. علی هم سرشو با تأسف پایین مینداخت و حرفی نمیزد. سالها همینطور گذشت و ما زندگی میکردیم. تا اینکه بعد از چند سال یه روز که همسرم رفته بود برای خرید یه ماشین بهش میزنه و خونریزی مغزی میکنه. بعد از 48 ساعت که از اون تصادف گذشت علی فوت کرد. من مونده بودم و 5 بچه. دختر بزرگم اون سال تازه چند هفته‌ای بود که با پسر مورد علاقش عقد کرده بود. پسرم هم دانشگاه میرفت. اون 3 بچه‌های کوچیک‌ترم هم هنوز درس میخوندن. دختر بزرگم بعد از عروسیش با شوهرش رفتن کرمان که شهر شوهرش بود. پسرم هم رفت دانشگاه شمال تا ادامه تحصیل بده. 2 دخترای کوچیکم هم درسشون رو رها کردن و هر دو بعد از 3 سال بعد از فوت پدرشون ازدواج کردن. من دیگه رسما تنها شده بودم. بارها مادرم میگفت نمیخواد تنهایی زندگی کنی. بیا و پیش ما زندگی کن. دیگه داشتم حرفای مادرم رو قبول میکردم که برم و با پدر و مادرم زندگی کنم. ولی خب پدر شوهرم و لعیا اجازه ندادن. لعیا میگفت اگه تو بری من تنها میشم و دلم تنگ میشه. یه روز لعیا گفت ببین تو اگر کنار ما باشی هم برای ما بهتره و هم برای تو. بهش گفتم لعیا من که بچه هم ازم دور شدن و خیلی تنها و غریب شدم. چاره ای ندارم. فقط باید یا برم و با پدر و مادرم زندگی کنم یا اینکه باید بیام و دائم در کنار شما باشم. لعیا اون روز دیگه حرفی نزد. ولی دائم به هم پیشنهاد داد که برم و با اونا زندگی کنم. دائم به من میگفت تو هنوز جوونی و نیاز به همدم داری. بچه هاتم که ازت دور شدن. بیا و دوباره برو ازدواج کن. ولی من بهش میگفتم آخه دیگه برا من زشته. چون هم دوماد دارم و هم عروس. به زودی هم نوه دار میشم. چطور برم و دوباره ازدواج کنم؟ کلی مردم پشت سرم حرف در میارن. ولی لعیا میگفت آخه این چه حرفیه که تو میزنی؟ تو هنوز خیلی جوونی و حق زندگی داری. بعدم گفت 2 آقا هستن که از اقوام نزدیک ما هستن. آدمای خوبی هن. بعدم ازم خواست تا ما رو با هم آشنا کنه که شاید همدیگر رو ببینیم و بپسندیم. روز بعد رفتم به آدرسی که لعیا بهم داده بود. لعیا گفت باشه همینجا بمون. نمیخواد اصلا ازدواج کنی. فکر نکنی که به خاطر اینکه میخواستی کنار ما باشی و دائم با ما زندگی کنی من میخوام تو رو شوهر بدم.
ولی من دلم به خاطر جوونی خودت میسوزه. دیگه هیچ مشکلی نداشتم برای اینکه بخوام از ازدواج کردن صرف نظر کنم. ولی بازم قبول نکردم. رفتم و در کنار پدر شوهرم و لعیا شروع کردم به زندگی. ولی هر شب صدای رابطه لعیا رو با پدر شوهرم میشنیدم. یه شب که خیلی به هم فشار اومده بود و تحریک شده بودم، اصلا خوابم نمی برد. بلند شدم و لای در اتاقم رو باز کردم تا صداشون رو بهتر بشنوم. چون با شنیدن صدای رابطه پدر شوهرم با لعیا اون حس اولیه به هم دست داده می شد. صدای لعیا می اومد و با صدای بلند می گفت آخ بس دیگه، دردم گرفت، ولم کن. بعد از چند دقیقه صداشون قطع شد. من که با شنیدن صداشون تحریک شده بودم بلند شدم و رفتم همون. زیر دوش بودم که صدای آرومی رو شنیدم. خوب که گوش دادم صدای برادر شوهر کوچیکم بود که 18 سالش بود. آروم گفت زن داداش اجازه میدی بیام تو؟ منم که منتظر چنین حرفی بودم گفتم بیا عزیزم، چه اشکالی داره؟ اونم اومد داخل همون و اونجا بود که بعد از فوت علی اولین رابطه ای که من شروع کردم با برادر شوهرم بود. خیلی به همون خوش گذشت. از اون شب دیگه رابطه ما هر شب ادامه داشت. هر شب من و برادر شوهرم وقتی که همه میخوابیدن به اتاق هم میرفتیم و از گرمای تن و بدن هم لذت میبردیم. الان که این اتفاق زندگیمو براتون تعریف میکنم 3 سالی از اون جریان میگذره و ما هنوز با هم و در کنار هم هستیم و از وجود هم لذت میبریم. هیچ کدومم تصمیم به ازدواج نداریم. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم.